امشب در 24 انتشار اسناد محرمانه جاسوسی ایران از آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. Come on. I'm holding right here the proof of your lies in my hands. نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل مدارکی منتشر کرده که مدعی نشان از فریبکاری ایران داره. صدها صفحه عکس و سند از مکاتبات وزارت اطلاعات با نیروهای مسلح و سازمان انرژی اتمی. جزئیات کامل تا لحظاتی دیگه. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ایران رو به عدم همکاری متهم کرده. تهران گفته اینها تحت تاثیر تبلیغات اسرائیل. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. ساعت پیش نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل اسنادی را منتشر کرده که به ادعای او نشان از فریبکاری ایران برای گمراه کردن ناظران آژانس داره. نفتالی بنت به شکلی بی سابقه صدها صفحه سند رو در لینکی در توییترش منتشر کرده و گفته ایران اسناد طبقه بندی شده آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو سرقت کرده و از اونها برای فرار سیستماتیک از بازرسی‌های هسته‌ای استفاده کرده. در ادامه همین توییت او نوشته ما از کجا می‌دونیم چون به نقشه فریبکارانه ایران دست پیدا کردیم. بنت همینطور در ویدئویی جمهوری اسلامی رو به دروغگویی به جامعه جهانی متهم کرده. متاسفانه صهیونیست‌ها در این موضوع دروغ پردازی های زیادی رو میکنند. من اینجا مدرک دروغ های شما رو در دستم دارم. ببینید بعد از اینکه ایران اسناد محرمانه آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای رو به سرقت برد، از اونها استفاده کرد و به اهدافی که آژانس در تحقیقات خودش از ایران دنبال میکرد پی برد و با استفاده از اونها مدرک سازی کرد و شواهد موجود رو مخفی کرد تا از تحقیقات آژانس بگریزه. ما از کجا این موضوع رو میدونیم؟ همین چند سال پیش ما به برنامه‌های گمراه کننده ایران دست پیدا کردیم. همینجاست صدها صفحه به زبان فارسی و ممحور به مهر وزارت اطلاعات. حتی دست‌نوشته هایی از سوی مقامات ایرانی روی این اسناد به چشم می‌خوره. به عنوان مثال این یکی از طرف وزیر وقت دفاع فخریزاده است. نوشته که دیر یا زود اونها یعنی آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای از ما سوال خواهند کرد و ما باید یک داستان ساختگی جامع برای ارائه داشته باشیم. در مورد داستان ساختگی برای پنهانکاری صحبت کنیم. و اینجاست اون داستان ساختگی. ایران به دنیا دروغ گفته و دوباره داره دروغ میگه و دنیا باید اطمینان حاصل بکنه که ایران قصر در نخواهد رفت. نفتالی بنت بود نخست وزیر اسرائیل. البته در بخشی از حرفای او شنیدید که به اشتباه فخریزاده رو وزیر دفاع ایران خطاب کرده بود که البته اون معاون وزیر دفاع بود در اون زمان. افشای اسناد محرمانه آژانس همراه با مکاتبات سران سیاسی ایران واکنش رسانه‌های بین‌المللی رو هم به همراه داشته. همکارم گلاره هان اینجا در استودیو به ما پیوسته و بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم از وین با ماست. با گلاره شروع می‌کنم. بی سابقه است این تعداد اسناد رو اسرائیل یک جا یهو منتشر بکنه. فرداد، ماجرا از اونجا شروع شد که چند روز پیش وال استریت جورنال یه مقاله اختصاصی منتشر کرد و در اونجا گفت به اسناد محرمانه‌ای دست پیدا کرده که نشون میده ایران بیش از 20 سال به اسناد و مکاتبات محرمانه آژانس اتمی انرژی انرژی اتمی دسترسی داشته و از این مدارک برای گمراه کردن بازرسان آژانس استفاده کرده. چند روز بعد وقتی در اجلاس اقتصادی داووس از در واقع حسین امیرعبداللهیان پرسیده شد، خبرنگار CNN پرسید که قضیه چیه و راجع به این مقاله وال استریت جورنال پرسید، امیرعبداللهیان گفت این موضوع رو تکذیب کرد، گفت در واقع یک دروغ محض هست و باعث و بانی این دست اخبار اسرائیل هستند و اون اسرائیل رو به دروغگویی متهم کرد. تنها ساعاتی پیش بنت همونطور که گفتی در توییتر یه لینک منتشر کرد و در واقع میشه گفت به تمام مشترکان توییتر این دسترسی رو داد که این اسناد محرمانه که به گفته اون توسط ایران تقریبا در سال 2018 در واقع اسرائیل به اونها دسترسی پیدا کرده و اونها رو از بایگانی‌های ایران خارج کرده،
این دسترسی رو داد که در واقع مخاطبان بتونن به این اسناد دسترسی پیدا کنن و ببینن که در واقع این مکاتبات بین سران امنیتی، سیاسی و اقتصادی و نظامی ایران چطوری بوده و اونها چطوری سناریو سازی کردن تا بتونن فعالیت‌های هسته‌ای رو در سایت‌های مختلف هسته‌ای در واقع دستکاری بکنن و ماموران و ناظران آژانس رو گمراه بکنن. آقای بیات، شما خودتون مشاور پیشین آژانس بودید. میخوام این ازتون بپرسم، این اسناد محرمانه‌ای که اسرائیل مدعی هست ایران از آژانس به سرقت برده واقعا چقدر محرمانه هست و چه سناریویی هایی رو میشه مد نظر داشت که ایران موفق شده باشه این اسناد رو از وین به تهران ببره؟ نگاه کنید، آژانس اسنادش انجوری که فکر میکنیم مثلا در دولت ها میتوانند محرمانه باشند نمیتواند باشند. سازمان بین المللی خیلی ها توش دست دارن، آمدشات میکنن. نمونه بارزش هم همین گزارش های فصلیشه که قرار مخفی باشند در تاریخی ولی علنی میشن. از این لحاظ نباید انتظار داشته باشیم از آژانس که آنچنان سفت و سخت باشه که دسترسی نباشه. یعنی اگه درست متوجه شده باشن فرمایشتون رو، احتمالاً دیپلمات‌های ممکنه در آژانس باشن که روابط حسنه احتمالاً کشورشون با ایران داره و به راحتی میتونن این اسناد رو به ایران بدن، مثل CIA و MI6 و اینها نیستش که بسیار سرویس‌های امنیتی در واقع نظارت ویژه‌ای دارن روش. همه جور میشه، یعنی هم میتوانند از طریق سازمان‌های اطلاعاتی بین المللی و هم میتوانند از طریق دیپلماتایی که اونجا دست دارن. میدونید همینجور گفته سازمان بین المللی با 160-170 عضو و خب خیلی ها دسترسی دارن. از این لحاظ یه چیز عجیب غریبی نیست که همچین اتفاقی بیفته. حالا این که چیزی که الان برملا شده در واقع حرف خیلی تازه هم توش نیست. یعنی در این موضوع که جمهوری اسلامی صادق نیست، نه به شهروندان خودش و به طریق اولا به جهان هم نه، این بدیهیات از بدیهیات بود و همین علت هم با جمهوری اسلامی باید یک برجامی موافقت میشد، توافق میشد. وگرنه مثلا با بسیاری کشورهای دیگه در جهان داریم که برنامه‌های هسته‌ای دارن اما باشون برجامی ضرورت نداره. از آنجا که در و دیوار گواهی میدادند که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی در خصلت اصلی و بنیانیش یک برنامه نظامی بوده و از این لحاظ لازم بود که جهان فشار آورد که برجامی صورت بگیره. حالا این اتفاق البته که افتاده خب موضوع رو سنگین‌تر میکنه. بسیاری حرفا بر مبنای حدسیات خیلی نزدیک به واقع، اما اینکه به این ترتیب منتشر بشن، مثلا نشان داده بشه که ارتباطات مستقیما با وزارت دفاع ایران بوده، چون جمهوری اسلامی همیشه گفته اینجا در برنامه هسته‌ایش قرین‌سازیش قصد اقتصادی داشته. در این صورت معلوم نیست وزارت دفاع اونجا چه کاری داره. خب از این لحاظ برملا کردن این اسناد خب فشار بیشتری به جمهوری اسلامی وارد خواهد کرد و به نظر من میخوام ازتون بپرسم وارد خواهد کرد، برای که این اسناد مربوط به سال 2003-2004 هست، یعنی همونطور که به درستی خودتون هم اشاره کردید این اطلاعاتی بوده که احتمالاً سرویس‌های اطلاعاتی در گذشته بهش دسترسی داشتن و همین بوده که ایران رو پای میز مذاکرات آورده و به برجام ختم شده. الان انتشار این به صورت عمومی که در دستان من و شما هم هست چقدر میتونه بر روند فعلی مذاکرات جدید تاثیر بذاره؟ در هر حال مشکل خواهد کرد. میدونید دو جهت میتونه داشته باشه. یکی که از طرف ادمنستراسیون آقای بایدن میتواند وسیله فشاری به جمهوری اسلامی باشد که تن بده. غربی ها به نظر من، ایالات متحده، متحدان اروپاییش بسیار علاقه دارند که جمهوری اسلامی پای میز مذاکره بشینه و به یک توافقی، به یک برجامی، به معنی برجامش هم معنیش اینه که برنامه غنیسازی جمهوری اسلامی محدود بشه. این قسمت قضیه. بخش دیگرش آن چیز که معطوف به اسرائیل و دیگر متحدان ایالات متحده در منطقه که اونها
اصولا علاقه ای ندارن توافقی صورت بگیره، یا اگر توافقی صورت بگیرد به نحوی باشد که جمهوری اسلامی هیچ گونه یک تهمانده برنامه غنیسازی هم براش باقی نماند و از آنجا که جمهوری اسلامی به همچین چیزی تن نمیدهد، معنیش این است که توافقی صورت نگیرد. از این لحاظ این در واقع نقش سیاسیش این دو جنبه است در لحظه کنونی. گلاره، میخوام اینا از تو بپرسم که همین چند ساعتی بیشتر نیستش که از درز این اطلاعات به بیرون میگذره. گزارش دیروز آژانس رو هم داشتیم که رویترز منتشر کرده که هنوز نکات مختلفی وجود داره که ایران بهش به صورت فنی پاسخ نداده، از جمله نشت بعضی مواد رادیواکتیو. ولی در همین زمان کوتاه هم واکنش‌ها زیاد بوده به همین انتشار مطالب. بله، همین ساعت پیش نشریه دهل یک مقاله منتشر کرد به قلم جان بولتون، مشاور امنیت ملی از رئیس جمهور پیشین آمریکا دونالد ترامپ. جان بولتون توی این در واقع توی این مقاله که منتشر کرده بخش اصلی گزارشش رو به این اختصاص داده که چطور این پیامدهای این اسناد چی خواهد بود برای ایران و گفته پیامدها آتشفشانی خواهد بود. این پیامدهای این افشای این دست اسناد رو نمیشه نادیده گرفت و یکی از تبعاتی که اون اشاره میکنه اینه که جامعه بین‌المللی در واقع میدونه که هر نوع راستی آزمایی ایران در زمینه هر نوع فعالیتی، نه فقط فعالیت هسته‌ای، و در هر معاهده بین‌المللی در واقع محکوم به شکسته. جان بولتون میگه نمیشه به ایران اعتماد کرد وقتی که این اسناد در دست هست. اون عملکرد بایدن رو هم در واقع مورد انتقاد قرار میده و ضعف بایدن رو در عدم اعمال در واقع تحریم‌های حداکثری که در زمان ترامپ وضع شده بود یکی از دلایلی میدونه که ایران دست به اقداماتی از این دست میزنه. همونطور که آقای بیات هم اشاره کردن، جان بولتون هم توی این گزارش بخشی رو اختصاص داده به اینکه اساساً آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نقش اطلاعاتی نداره و اینکه ایران تونسته به این اسناد دست پیدا کنه به خاطر اینه که در واقع این اطلاعات اساساً اونقدر به قول امریکایی‌ها طبقه بندی شده نیست و این در واقع کشورهای مختلف این اطلاعات رو به آژانس میرسونن و وظیفه اطلاعات این کشورها هست که از اونها محافظت کنن. هرچند جان بولتون از رافائل گروسی که در واقع دبیرکل سازمان انرژی اتمی هستش از اون میخواد که تحقیقات گسترده‌ای رو در این زمینه انجام بده و ببینن این اطلاعات دقیقاً از کجا دست شده و در آینده از بروز اون جلوگیری بکنه. مطمئنم که واکنش‌های بیشتری هم خواهیم داشت. ممنونم از تو گلاره هان، همکارم اینجا در استودیو، که به بخشی از حرفاش اشاره کردی که الان نقل قولش رو هم اینجا در صفحه داریم می‌بینیم. آقای جان بولتون مشاور امنیت ملی پیشین ایالات متحده آمریکا در مقاله‌ای در نشریه هیل گفته که پیامدهای آتشفشانی هستند آنچه که اسرائیلی‌ها منتشر کردن و گفته که ایران مدت‌ها برای فریب مقامات و بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی مخفی کردن یا از بین بردن اطلاعات مهم و به طور کلی مانع تراشی در تحقیقات آژانس تلاش کرده. ممنونم از تو گلاره هان، همکارم اینجا در استودیو، و همینطور از بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که از وین با ما بودن. اجازه بدید بریم به کمی دورتر از اینجا در کاخ سفید، جایی که سخنگوی جدید کاخ سفید کرین ژان پیر در حال صحبت هست. Keystone Pipeline. Do you know why black people are leaving the Biden administration? 20 of them have left in the past few months. کنفرانس مطبوعاتی روزانه کاخ سفید بود که متاسفانه همین الان به پایان رسید. داشتم زنده براتون پخش می‌کردم، گمان می‌کردم که ممکنه در مورد ایران هم حرفی بزنه، برای همین براتون به صورت زنده پخش کردم. کنفرانس مطبوعاتی کاخ سفید رو می‌دیدید با سخنگوی جدیدش کرین ژان پیر که همین حالا به پایان رسید. بیننده 24 هستید با من فرداد فرهزاد از ایران اینترنشنال. اینجا از مقر آمریکایی ما در واشنگتن دی سی در بین اسناد منتشر شده صدها صفحه متن به فارسی و انگلیسی به همراه چند عکس دیده میشن. در بین اونها 2 سند محرمانه آژانس که ایران اونها رو به سرقت برده. در یکی از این سندها که مهر سری و آنی داره، گزارش‌هایی درباره تأسیسات تبدیل اورانیوم و بازدید از سایت اتمی اصفهان وجود داره. و در سند دیگه به گزارش آژانس از پرونده موسوم به نمک سبز پرداخته شده. در این اسناد اسم شرکت کیمیا معدن دیده میشه که در مهر 1380
منحل شده، اما در مدرک دیگری مقامات ایرانی تاریخ انحلال این شرکت رو به ماه خرداد 1382 تغییر دادن. احتمالاً تغییر تاریخ به ایران این امکان رو میداده که به آژانس بگه کیمیا معدن تا سال 82 در حوزه معدن فعال بوده و کاربرد غیر نظامی داشته. در خرداد 1383 قرار بوده کارشناس‌های آژانس سوال‌های 18 گانه از مقامات ایرانی درباره تولید آب سنگین در تأسیسات عراق بپرسن. وزارت اطلاعات ایران با سرقت این سوال‌ها اونها رو در اختیار مقامات در جمهوری اسلامی گذاشته تا برای پاسخگویی آماده بشن و کارشناسان آژانس نتونن غافلگیرشون کنن. عکس‌هایی از اتاق انفجار سایت اتمی پارچین و اطلاعاتی درباره سایت اتمی لویزان در بین اسناد منتشر شده دیده میشه و همینطور نقدی بر گزارش محمد البرادعی دبیرکل وقت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که برای وزارت دفاع تهیه شده بود. اسم محسن فخریزاده چند بار در اسناد منتشر شده که توسط نخست وزیر اسرائیل امروز توییت شده بود. حتی یادداشت دستنویسی از فخریزاده در این اسناد هست که نشون میده او خواستار ایجاد داستانی برای سرپوش گذاشتن بر فعالیت‌های اتمی ایران بوده. نفتالی بنت این اسناد محرمانه مربوط به فعالیت اتمی ایران رو همونطور که بهتون گفتم در توییتر منتشر کرده. همکارم آرش علایی در استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی و همینطور مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. با آرش علایی شروع می‌کنم. آرش، چه طوفانی به پا کرده؟ ببین، امروز یه درس در واقع خبرنگاری وان ابتدایی بود در مورد اینکه حالا جدای اینکه این مدارکی که داره منتشر میشه متعلق به چه کشوری است، آیا متعلق به یه رژیم که حتی میتونه یه رژیم دروغگوی آدمکشی مثل جمهوری اسلامی باشه یا یک رژیمی که حالا رژیم دموکراتیکی است مثل اسرائیل. شاید مثلا بعضی از خبرنگارها هم موافق نباشن با اون چیزایی که اسرائیلی‌ها میگن، اما برای من خبرنگار وقتی که این مدارک رو میگذارم کنار هم دیگه و نگاه میکنم چندین نکته وجود داشت در مورد اون که به دید ما خبرنگارانی که با جمهوری اسلامی بیشتر آشنایی داریم جالب بود. یکی مهرها و امضاهایی بود که در اون بخش‌های فارسی که این مدارک منتشر شده بود وجود داشت که همه اسم به نظر می اومد و مشخصاً اسم افراد، اسم رؤسا، اسم اون سردارهایی که زیرش رو امضا کردن و مقرهایی که اونها فرماندهی می‌کردن آورده شده بود. دیگری اون بخش‌هایی بود که تحلیل از گزارش آقای البرادعی بود، اون موقع رئیس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، که حالا قسمت‌هایی را هم حتی گفته بود که ایران به پاسخ داده به بعضی از پرسش‌هایی که آژانس داشته. یه خورده بیایم عقب‌تر و نگاه کنیم. اول باید به زمان اون در واقع این اتفاقات نگاه کنیم. اون زمانی است که ایالات متحده آمریکا در عراق و افغانستان نیرو داره در کنار جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی بسیار هراسان هست که ممکنه هدف بعدی حملات امریکایی‌ها اونها باشن. بنابراین به شدت در حال لاپوشی هستن و سعی میکنن پنهان کنن اون اتفاقاتی که قدیم افتاده و شاید اون بخشی که شما اشاره کردی مثل بخش اون شرکت کیمیا معدن که سعی کردن عقب بندازن تاریخ منحل شدنشو، یا بخش دیگری که به لویزان اشاره میکنن، اونها بخش‌هایی است که جمهوری اسلامی سعی کرده نشون بده این برنامه یک برنامه است که فقط برنامه نظامی نیست. شرکت‌های خصوصی، شرکت‌هایی که نیمه دولتی هم هستن درش درگیرن مثل شرکت کیمیا معدن. به همین دلیل هم به نظر میاد که عقب انداختن تاریخ منحل شدنش، یک جا سال 2001 هست، یک جا سال 2003، برای اینکه به آژانس بگن که ببینید این یه شرکت تقریبا خصوصی، نیمه خصوصی بوده که روی معدن، کارش هم معدن بوده، فعالیت داشته تا بعد از این اتفاقاتی که در ادعا میشه که در پارچین اتفاق افتاده یا پایگاه‌های دیگر نظامی که آژانس شک داره که جمهوری اسلامی در اونها آزمایش‌های اتمی انجام داده. شرکت کیمیا معدن اونجا هم فعال بوده، شرکت مثلا خصوصی بوده که داشته کار میکرده. یا بخشی که در مورد لویزان هست، تا حدی داشتیم حتی با یکی از سردبیرها راجع بهش صحبت میکردیم، یه خورده حتی خنده‌دار هست بهانه‌هایی که جمهوری اسلامی عنوان کرده در مورد سایت لویزان. وقتی گفته شده که این سایت آثاری از اون وجود داره از اورانیوم با خلوص بالا و بعد هم بعضی از فناوری هایی که به اسم دوالیوس یا دوگانه از اونها به نام برده میشه که جمهوری اسلامی سابقه طولانی در استفاده از این فناوری های دوگانه داره برای برنامه اتمیش. جمهوری اسلامی در این مدارک ادعا کرده است که شهرداری تهران در واقع به این مسئله گیر داده و این
سایت و بخشی از اون محلی که اونجا دستگاه هایی که وجود داشتن به شهرداری تهران داده شده برای که اون رو معدوم بکنن. و خب ما میدونیم در جمهوری اسلامی اصلا اینکه یک بخش نظامی اطلاعاتی بیاد و کار معدوم کردن بخشی از مخصوصا دستگاه هایی که آلوده به مواد رادیواکتیو هستن رو واگذار کنه به یک سازمانی که حالا به زعم آقایون در ایران غیر دولتی است، یک بهانه است برای اینکه بخوام به اروپایی ها و امریکایی ها بگن. البته من حالا به گمان زنی نمیخوام بپردازم که چه چیزایی گفتن یا نگفتن، اما یه مقدار خنده‌دار به نظر میاد که نظامیان در ایران بیان و یک بخش‌هایی از اون دستگاه‌هایی که آلوده شده رو بدن به شهرداری تهران برای اینکه معدوم بکنه. بعد هم که آژانس ازشون میپرسه که با چه ماشینالاتی اینها در واقع رفته به شهرداری، میگویند که چند تا تریلر رو معرفی میکنند و میگویند که 2 تا از اونها هم فروخته شده و جمهوری اسلامی هم خبر نداره که این تریلرهای فروخته شده کجا رفته است. آقای جاودانفر، نمیدونم این اسناد رو همه رو دیدید یا نه. بعضی از این سندایی که منتشر کردن عکسش روی قالی یا فرشی است، نمیدونم حالا خواستن اشاره بکنم به اون داستان ترقوزآباد که ایران میگفتش که قالیشویه یا نه، نمیدونم واقعا قصد و غرضی درش بوده یا عکس‌ها رو همون موقع مثلا در محلی گرفتن که فرش بوده. از این بگذریم، این اطلاعاتی هستش که طبیعتاً اسرائیلی‌ها مدت هاست که داشتن و شکی ندارم که با شرکاشون در ایالات متحده هم به اشتراک گذاشتن. این که الان آقای بنت این رو منتشر میکنه، به نظرتون به دنبال چه هست؟ بله، اتفاقا من وقتی فرش رو دیدم برای من این خود تعجب کردم که مسئله فرش ترقوزآباد بوده. ببینید، بیایید فرض کنیم که این عکس‌ها رو تو ترقوزآباد گرفتن یا بعد اسکنش کردن و آوردن. ببینید، برای اسرائیل همین مسئله ترقوزآباد الان خیلی مهم هستش. دولت اسرائیل دولتی بود که فاش کرد مسئله ترقوزآباد رو و اینکه در اونجا ذره‌های اورانیوم غنی شده اونجا پیدا شده بود و اول دولت اسرائیل رو فاش کرد آقای نتانیاهو، بعد در سال 2019 اگر اشتباه نکنم. بعدش الان که در هفته دیگه که شورای حکام تقریبا 6 روز دیگه شورای حکام جلسه خواهد داشت، دولت اسرائیل با این نوع مدرک‌هایی که الان ارائه کرده میخواد بگه که تا الان جمهوری اسلامی ایران دروغ گفته و کلک زده در مورد سوالهای آژانس و همین هم صادق هستش در مورد مسئله ترقوزآباد. و دولت اسرائیل میخواد که الان با این نوع پیشینه‌ای که الان به وجود آورده که الان نشون میده که ثابت کرده که جمهوری اسلامی ایران قبلا به بازرس‌های آژانس دروغ گفته، الان شورای حکام و آقای گروسی باید مسئله ترقوزآباد رو به شدت جدی بگیرن و اون رو دنبال بکنن که دنیا بفهمه که جمهوری اسلامی ایران در مورد برنامه اتمیش دو حقیقت رو نگفت. ولی کلید کار مشکل جمهوری اسلامی در دست آقای گروسی که نیست، در دست دولت آقای بایدن هست. چقدر انتشار اسنادی این چنینی که بدون شک آمریکایی‌ها ازش مطلع بودند و اصلا همین شاید منجر شد به برجام گذشته، ممکنه در روند مذاکرات فعلی تاثیر بذاره؟ ببینید، آقای بایدن از دیدگاه سیاسی اگر واقعا آقای گروسی هفته دیگه بیاد فرق کنه، هفته دیگه آقای گروسی بگه که ما یک قطعنامه ما می‌خوایم که مسئله فرآیند جمهوری اسلامی ایران و ترقوزآباد رو الان ارجاع بکنیم بفرستیم به شورای امنیت سازمان ملل متحد. خب اگر همچین چیزی بشه، برای آقای بایدن کوتاه اومدن در مذاکرات با جمهوری اسلامی ایران به شدت مشکل خواهد بود، سخت‌تر خواهد بود و ایشون و برای ایشون به انعطاف پذیری خیلی سخت‌تر خواهد بود. پس این میتونه مسئله برگشتن برجام رو برای جمهوری اسلامی ایران حتی سخت‌تر بکنه و تصمیم نهایی جمهوری اسلامی ایران رو دردناک‌تر، چون از یک طرف ثابت شده که قبلا جمهوری اسلامی ایران دروغ گفته، از یک طرف دیگه آقای بایدن نمیخواد انعطاف پذیری نشون بده، از یک طرف دیگه ما الان میبینیم که وضع معیشتی در ایران چقدر بد شده و مسائل متاسفانه متروپول و اینها چقدر خشم مردم رو افزایش داده و این واقعا جمهوری اسلامی رو از یک طرف میشه گفت به مرحله تصمیم گیری نزدیکتر میکنه، ولی این تصمیم گیری و هرچی بیشتر دردناکتر.
آرش، تو خودت هفته پیش در جلسه ویژه کنگره بودی که رابرت مالی داشت پاسخ میداد به سناتورهای آمریکایی در مورد روند مذاکرات. در همون جلسه که پخش زنده هم داشتیم اینجا در ایران اینترنشنال، بسیار از جمهوری خواهان تاختند به مذاکره کننده ارشد آمریکایی. بعضی از دموکرات‌ها هم حتی هم صدا با او بودن. الان یکی از مهمترین متحدان آمریکا اسناد این چنینی رو منتشر میکنه. فکر میکنی چقدر وقتی فشارهای داخل کنگره رو میذاری در کنار فشارهای متحد مهم آمریکا در خاورمیانه اسرائیل، برش داره روی دولت آقای بایدن؟ ببین، حدود 3 ماه پیش بود که من یک جلسه دیگری رفته بودم در همین کنگره آمریکا و چند تا از سناتورهای دموکرات سعی کردم راجع به جمهوری اسلامی برنامه اتمی صحبت کنم. خیلی علاقه نداشتن راجع به مسئله ایران حرف بزنن دموکرات‌ها. جمهوری‌خواه همیشه علاقه‌مند بودن که بخوان در مورد مخالفتشون با بازگشت به برجام صحبت کنن، اما دموکرات‌ها 3-4 ماه پیش علاقه زیادی نداشتن. از اون 3-4 ماه پیش تا الان من چند سناتور دموکرات مختلف رو باشون حرف زدم، از جمله سناتور باب منندز که رئیس همون کمیته روابط خارجی سناست، یکی از پرنفوذترین سناتورهای دموکرات، رفیق آقای جو بایدن از ایالت نیوجرسی، ایالت همسایه آقای جو بایدن، و ایشون کامل مخالف است با بازگشت ایالات متحده به برجام، حداقل به این شکلی که آقای رابرت مالی نماینده ویژه وزارت خارجه داشت سعی می‌کرد اون رو بفروشه به سناتورها. و حالا بدون اینکه باز بخوام به گمان زنی بپردازم در مورد هیچ مسئله، این داستان‌ها رو شما می‌ذارید کنار هم از لحاظ زمانبندی. یعنی این در واقع زیاده خواهی های جمهوری اسلامی در مذاکرات اتمی در وین، این که پشت سر هم درخواست های جدید مطرح میکنن و آرامش دولت بایدن برای که سعی کنه حالا یک جوری اینها رو مدیریت بکنه، یواش یواش صداش در میاد، میرسه به کنگره آمریکا نارضایتی خودش نشون میده. شما میبینید یواش یواش شروع میشه این اتفاقایی مثل درز اخبار این چنینی زیادتر میشه و بعد که دیگه در واقع آب پاکی رو میریزن رو دست جمهوری اسلامی و میگویند خیلی از این خواسته هایی که دارید قابل انجام شدن نیست و به نظر میاد که در واقع توافقی هم در کار نخواهد بود. شما میبینید که سیر این اطلاعاتی که داره درس پیدا میکنه داره بیشتر میشه. آخریش دیگه نخست وزیر اسرائیل بدونی که بخواد حتی به کس دیگه این رو بده یا حالا یه مقدار سعی کنن پنهانکاری داشته باشن در مورد اینکه به کی دارن این اطلاعات رو میدن، خودش شخصا میاد رو اکانت توییتری خودش این اطلاعات رو میذاره و خب بدتر از این برای جمهوری اسلامی نخواهد شد، چون همونجوری که شما گفتید ما میدونستیم که جمهوری اسلامی سابقه دروغ گفتن داره در برنامه هسته خودش. جمهوری اسلامی باید سعی میکرد که جهان رو متقاعد کنه در مورد اتفاقاتی که تقریبا 2 دهه پیش افتاده بماند، اتفاقاتی که از اون موقع تا حالا افتاده و آژانس مشکلاتی که با جمهوری اسلامی پیدا کرده در سرمنشأ بعضی از جاهایی که اونها مواد آلوده به رادیواکتیو درش وجود داشته. آرش علایی همکارم اینجا در واشنگتن و مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل خاورمیانه از اسرائیل. آقایون ممنونم از هر دوی شما. تصاویری زنده داریم از شهرستان یووالدی در ایالت تگزاس. به یاد دارید احتمالاً دقیقاً 1 هفته پیش بود که حادثه شوم این شهر کوچک رو دچار بحران کرد و 21 نفر در مدرسه راب کشته شدن، از جمله 2 معلم و 19 دانش آموز. آنچه که می‌بینید تصاویر زنده است از مراسم یادبود و بعد در ادامه خاکسپاری کشته‌های حادثه مدرسه ابتدایی یووالدی، مدرسه راب در شهرستان یووالدی در ایالت تگزاس. همونطور که گفتم درست هفته پیش بود، 24 ماه می، که یک جوان 18 ساله آتش گشود به روی دانش آموزان در این دبستان و 21 نفر رو کشتن. خب برگردیم به بحث درز اطلاعات هسته‌ای ایران که وزیر خارجه اسرائیل، نخست وزیر اسرائیل در توییترش منتشر کرده و مدعی شده که ایران با انتشار اسناد، با به دست آوردن اسناد آژانس بین‌المللی انرژی اتمی سعی کرده که روی اونها تاثیر بذاره. آندری استریکر، پژوهشگر بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. خانم استریکر، فکر می‌کنید این انتشار این مدارک توسط نخست وزیر اسرائیل بیشتر یک بازی تبلیغاتی هست در این زمان یا واقعا میتونه روی روند مذاکرات احیای برجام تاثیر بذاره؟ Well, thank you for having me. So these Iranian documents that Tehran stole from the IAEA. تهران از IAEA دزدیده در 2003 و 2004 اتفاق افتاده. They're known as deception folders.
اینها رو به عنوان فولدر فریب در واقع گذاشتن. اینها در واقع اهداف ایرانی ها از این بوده که در واقع بتونن سازمان انرژی اتمی رو فریب بزنن و تحقیقاتی که در این زمینه هست به جاهای دیگه هدایت بکنن. باید بگیم که در واقع تأثیراتی که روی این مذاکرات داره اینه که وضعیتی که در حال حاضر انجام وجود داره باقی میمونه و این عدم اطمینانی که بین این دوتا هست در واقع ادامه پیدا میکنه به طور عمده. من از مهمانان دیگر برنامه هم پرسیدم، شکی ندارم که سیاستمداران آمریکایی دست کم سرویس‌های اطلاعاتی آمریکایی از اسناد این چنینی مطلع بودن. این که الان به صورت عمومی منتشر شده، به نظرتون آیا میتونه بر روند مذاکرات، بر تصمیم گیری های دولت بایدن، بر نحوهی که آقای مالی داره با همتایان ایرانیش چانه زنی میکنه تاثیر مستقیمی داشته باشه یا نه؟ من فکر نمی کنم که اینها رو تأثیر روی این داشته باشه. خیلی وقته که اینها رو میدونن. باقی که در واقع وال استریت جورنال اینها رو عمومی کرد، این واقعیت که ایرانی ها در واقع اسناد آژانس انرژی اتمی رو دزدیدن و در واقع در مورد این زمینه نقشه کشیدن، اینها رو همه میدونستن از اون موقع. آنچه که در واقع بایدن، اداره بایدن و دولت آمریکا روی این تمرکز دارن از هفته آینده اینه که یک رزولوشنی رو در تصویب بکنن که ایرانی ها رو مورد بازخواست قرار بده. در این زمینه سوالات زیادی وجود داره که هنوز رژیم جواب نداده در مورد اینکه آیا مسائل دیگی رو رعایت کرده یا نه و مسائل دیگی که در این زمینه وجود داره که جواب نداده هنوز. همونطور که خودتون به درستی اشاره کردید، این اسناد مربوط به حدوداً 20 سال پیش است، به سال 2003. شما که این اسناد رو امروز دیدید که نخست وزیر اسرائیل روی توییترش گذاشت، آیا نکته‌ای بود که براتون جدید بود و پیشتر در موردش کمتر میدونستیم یا نمیدونستیم؟ نکته جدیدی که در زمینه وجود داره اینه که در واقع اسنادی که خیلی اسناد محرمانه بودن رو ایران دزدیده و اسرائیلی ها تونستن که در 2018 این فایل ها رو، این در واقع اسناد رو در سال 2018 بدزدن و تونستن این رو ادعا بکنن که ایرانی ها داشتن فعالیت های خودشون رو مخفی نگه دارن و اینها رو در واقع سر آژانس رو کلا بزنن. سوال اینه که در واقع الان ایران در کجای قضیه قرار داره؟ تونسته به جایی که لازم داره برای اینکه در چند هفته به بمب برسه؟ آیا رسیده؟ آیا چند ماه باقی مونده؟ چند هفته باقی مونده؟ و در کجا قرار داره در حال حاضر ایران قرار داره؟ اینها مسائل اصلی هستند که معلومه که ایران در واقع اینا رو مخفی نگه داشته و سوالایی که جواب نداده. خانم استریکر، بخش بزرگی از این بحران هسته ایران به خاطر همین مخفی کاری ها بوده و حالا داریم میبینیم که اسنادش به شکل‌های مختلف به بیرون درز میکنه. همین درز اطلاعات، همین که اشاره کردید اسرائیلی ها خودشون هم این مدارک رو از ایران دزدیدند و خارج کردن، چقدر ممکنه در استراتژی امنیتی ایران تغییر ایجاد بکنه و برنامه هسته ایران رو حتی از گذشته هم مخفی تر بکنه؟ من فکر می‌کنم که تمام زمینه‌های مختلف سلاح هسته‌ای خودشون رو به طور کامل مخفی نگه می‌خواهند داشت و تمام اینها رو به صورت اسناد طبقه بندی شده خیلی بالای نگه خواهند داشت و اجازه نخواهند داد که درس پیدا بکنه. اما در واقع این یک نقطه عطف بود در حال اینجا و اینجا در واقع چه نتیجه بدی داشته باشه خوب در واقع تبدیل شد به یک نقطه عطف و این به اسرائیلیان امکان رو داد که
بتونن فشار روی ایران بذارن و در واقع این وضعیت زمانی تنها اتفاق میفته که اگر واشنگتن نتونه در جلوی این مسئله ایران رو بگیره. میدونیم که در 2012 فشار روی ایران در واقع مفید بود و کار کرد، اما اون دیلی که انجام شد، اون مذاکره که انجام شد، در نهایت نتیجهش خیلی قوی نبود و ایرانی ها تونستن در یک مقطع خیلی کوتاهی بتونن به وضعیت قبلی خودشون برگردن. برگشتن به اون وضعیت قبلی راه حل نیست، باید به یک در واقع جای جدیدی بریم، باید یک راه حل جدیدی رو در این زمینه پیدا بکنیم و در واقع این مسئله باید در ملاقات آینده آژانس مورد بررسی قرار بگیره. ممنونم از شما. اندریو استریکر، پژوهشگر بنیاد دفاع از دموکراسی از همینجا در واشنگتن دی سی با ما. باز هم در ارتباط با همین پرونده هسته جمهوری اسلامی در تهران، وزیر خارجه ایران میگه دولت جدید هیچ وقت نگفته که برجام رو نمیپذیره. حسین امیرعبداللهیان گفته پایبندی به تعهدات در دستور کار تهران قرار داره. به صراحت بهشون گفتیم ما نسبت به تعهد پایبندیم. شما ببینید دولت قبلی در جمهوری اسلامی ایران تعهد برجام رو پذیرفت و به توافق برجام پیوست. دولت جدید جمهوری اسلامی ایران علی‌رغم اینکه منتقدین جدی در این دولت نسبت به برخی مفاد برجام وجود داره، هیچ جا ما اعلام نکردیم که ما برجام رو در دولت جدید به هیچ وجه نمیپذیریم، بگذاریم کنار، بیایم روی توافق جدید صحبت بکنیم. لذا همه گفتگوهای ما در بهترین حالت به همون نقطه برجام دوباره برمیگرده در این مسیر و این هم یکی از نکاتی است که برخی از منتقدین ما به ما ایراد میگیرند و میگن که چرا شما در بهترین حالت دارید به برجام برمیگردید. پیشتر هم سخنگوی وزارت خارجه ایران در واکنش به گزارش تازه آژانس اون رو غیر منصفانه خونده بود. سعید خطیبزاده آژانس رو متهم کرده که تحت تاثیر فشارهای اسرائیل به گفته او رویکرد فنی خودش رو به سیاسی تغییر داده. نظر میاد که شتاب زدگی در این جمع‌بندی وجود داره. متاسفانه گزارش منصفانه و متوازن نیست و این بیم این میره که فشارهای سیاسی که رژیم اشغالگر قدس و برخی کنشگران دارن میارن باعث شده که مسیر گزارش معمول آژانس از فضای فنی به فضای سیاسی منتقل بشه. انتظار ما این هستش که این مسیر اصلاح بشه. البته در حوزه گزارش‌های خبری که در مورد پیشرفت‌های هسته صلح‌آمیز جمهوری اسلامی ایران داده شده، طبیعی هست که ایران در چارچوب مصوبه مجلس و در چارچوب نیازهای صلح‌آمیز خودش اقداماتی رو کرده، هم زیر نظر پادمان بوده و چیز جدیدی هم نیستش. تازه ترین گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که پیش از برگزاری نشست شورای حکام در هفته آینده منتشر شده، ایران رو متهم کرده که با بازرسان همکاری نمی‌کنه. آژانس میگه میزان ذخایر اورانیوم ایران برخلاف تعهدات برجامی 18 برابر افزایش داشته و نگران کننده ترین بخش میزان ذخایر اورانیوم 60% که برای گریز به سوی نظامی شدن فقط به چند هفته زمان نیاز داره. آژانس همینطور تاکید داره که ابهامات در زمینه آلودگی با ذرات اورانیوم در 3 مکانی که ایران تعهد داده بود در موردش توضیح قانع کننده‌ای بده همچنان باقی مونده. از طرفی برایان هوک، نماینده دولت آمریکا در امور ایران در دوره ریاست جمهوری دونالد ترامپ، به ایندیپندنت عربی گفته رئیس جمهور بایدن باید برای ترمیم روابط با عربستان سفر کنه. اون پیشنهاد داده که جو بایدن در همون سفر به گفته او مرگ مذاکرات هسته‌ای با ایران رو اعلام کنه. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فیلوس در نیویورک از اتاوا پایتخت کانادا با ماست. آقای رضایی، آیا زمان اعلام مرگ مذاکرات برجام فرا رسیده؟ بله، سلام بر شما و بیننده‌های محترمتون. راستش رو بخوای من این عنوان این که زمان مرگ برجام فرا رسیده یا نه، دوست دارم به یه صورت دیگه این رو عنوان بکنم که شانس بازگشت به برجام حتی قبل از این افشاگری‌های جدید آقای نفتالی بنت و وال استریت جورنال به نظر من خیلی زیاد نبود، به خاطر اینکه شرط و شروطی که جمهوری اسلامی گذاشته شرط و شروطی هست که یه جورهایی غیر قابل قبول هست برای دولت بایدن. چی هست این شروط آقای رضایی؟ شما اطلاعات زیادی که درز نمی‌کنه. مثلا همین مسئله خروج
نام سپاه پاسداران از لیست گروه‌های تروریستی است که عملاً ارتباطی با موضوع هسته‌ای نداره. یکی دیگه از یکی از دیگه مسائل مهمی که در واقع به صورت مانع جلوی پیشرفت مذاکرات رو گرفته، بحث عدم شفافسازی جمهوری اسلامی، عدم پاسخگویی به سوالات مهم آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هست. پاسخ به اون سوالات بسیار بسیار تعیین کننده هست، به خاطر اینکه آژانس و کارشناس‌های آژانس میتونن بفهمن که جمهوری اسلامی در واقع چقدر پیشرفت هسته‌ای داشته و راهی که برای رسیدن به سلاح هسته‌ای هست اون میزان، اون مدت زمان چقدره. دانش جمهوری اسلامی، دانشی که به صورت سری کسب کردن برای ساخت سلاح هسته‌ای چقدر هست. بدون شفافسازی جمهوری اسلامی، بدون پاسخگویی به اون سوالهای جمهوری اسلامی، فهم این مسئله برای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دشوار هست و طبیعتاً رسیدن به این توافق یه جورهای غیر ممکن هست. بنابراین باز هم تاکید میکنم بدون توجه به افشاگری‌های امروز وال استریت جورنال و آقای نفتالی بنت، موانعی بوده از قبل و اون موانع بسیار بسیار مهم هستند و بنابراین بازگشت به برجام رو غیر ممکن کرده. حالا شما اگه اسمشو مرگ برجام بذارید یا هر چیز دیگه‌ای، من فکر میکنم بازگشت به برجام دشوار هست. آقای رضایی، این انتشار اسناد توسط نخست وزیر اسرائیل جنبه رسانه‌ای مهمی داره، افکار عمومی رو تحت تاثیر قرار میده، ولی اگر اشتباه میکنم منو اصلاح بکنید، فکر میکنم این گزارش آژانس در آستانه نشست حکام خیلی حیاتی تر است برای ایران، اینطور نیست؟ بدون شک خیلی حیاتی هست، به خاطر اینکه خب خود آژانس یک گزارشی رو چند روز پیش چیز کرده و جمهوری اسلامی رو بالاخره چیز کرده، محکوم کرده به اینی که داره پافشاری میکنه، پاسخ به سوالهای آژانس رو نمیده. بنابراین تصور من بر این است که احتمالاً در این نشست هفته آینده شورای حکام به احتمال زیاد قطعنامه‌ای رو علیه جمهوری اسلامی چیز بکنن و یه مقداری موضع تندتری در رابطه با جمهوری اسلامی بگیرن و طبیعتا خب این خوب نیست برای جمهوری اسلامی. ممنونم از شما. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فیلوس در نیویورک از اتاوا پایتخت کانادا با ما و ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. کمی بعد از 4 بعد از ظهر اینجا در واشنگتن دی سی هستیم. برنامه رو با تصاویری زنده از کنگره آمریکا به پایان میبریم. تا فردا بدرود.